شاید برای شما هم این سوال به وجود اومده که چطور میشه آمریکا بیش از 35,000 نظامی و بیش از 20 پایگاه نظامی توی خاک آلمان داره و مردم آلمان چجوری با این موضوع کنار اومدن. توی این ویدیو میخوایم به صورت کاملا رفرنس محور و با منابع و استناد به آماری که خود آلمانی ها منتشر کردن به این موضوع بپردازیم و ببینیم که حس آلمانی ها نسبت به حضور نظامی آمریکا توی خاک خودشون چی است و چه صحبت‌هایی راجع به این موضوع میکنن. اول از هر چیز ما باید بدونیم که دلیل حضور نظامی آمریکا توی آلمان چیه و چی میشه که آلمان میپذیره که این اتفاق توی کشورش رخ بده. همونطور که میدونید آلمان بعد از جنگ جهانی دوم توسط 4 تا کشور اشغال میشه: اتحادیه جماهیری شوروی، بریتانیا، فرانسه و آمریکا. 4 کشوری هستند که بخش‌هایی از آلمان رو و خاک آلمان رو به اشغال خودشون در میارن. اما مدتی بعد از توافق پاریس آلمان غربی و شرقی به هم میپیوندن و یک کشور مشترک رو به اسم آلمان تشکیل میدن و نیروهای نظامی هم کم کم از این کشور خارج میشن. اما به خاطر جنگ سرد کشورهایی که عضو ناتو بودن حضور نظامیشون رو توی آلمان ادامه میدن و کشورهای فرانسه، انگلستان، بلژیک، هلند و آمریکا و کانادا از جمله کشورهایی بودند که تو دوران جنگ سرد حضور نظامی داشتن و آلمان هم به خاطر وضعیت جنگ سرد که وجود داشت و ترس از شوروی این حضور نظامی رو پذیرفته بود و این تعداد از کشورها توی آلمان حضور نظامی داشتن. بعد از اینکه جنگ سرد تموم میشه کم کم کشورها خاک آلمان رو ترک میکنن و حضور نظامیشون رو پایان میدن. به صورت مثال کشور بریتانیا تا اون زمان تا سال 1988 یا همون 1988 میلادی نزدیک به 60,000 نیروی نظامی توی خاک آلمان داشت، ولی الان این عدد رسیده به 300 نفر و بقیه کشورها هم کامل خاک آلمان رو ترک کردن به استثنای آمریکا که حضور نظامیش رو درسته که از 250,000 نفر به 35,000 نفر تا به امروز کاهش داده، ولی یه حضور نظامی پررنگ رو توی خاک آلمان داره ادامه میده. البته عدد دقیقی از حضور نظامی آمریکایی ها توی آلمان در دسترس نیست، ولی بین 35,000 تا 38,000 نفر اعدادی هستند که بیشتر به نسبت بقیه آمارها قابل استناد هستند. البته که همین 35,000 نفر رو هم اگر بخوایم در نظر بگیریم به نوعی بزرگترین حضور نظامی آمریکا توی اروپا و دومین حضور بزرگ نظامی آمریکا تو کل جهان محسوب میشه بعد از ژاپن. یعنی بیشترین تعداد نظامی هایی که آمریکا توی خارج از کشورش داره بعد از ژاپن آلمان هست. البته این نکته رو هم بهتون بگم که مهمترین حضور نظامی آمریکا توی خارج از کشورش توی آلمان هست، چرا که 2 تا از فرماندهی‌های منطقه‌ای آمریکا توی خاک آلمان هست و توی شهر اشتوتگارت هستش. این 2 تا فرماندهی هم یکیش یوکام هست و یکیش هم آفریکام. یوکام فرماندهی عملیات هایی که توی روسیه و اروپا هستن رو مدیریت میکنه و اون قسمت رو کلا مدیریت میکنه فرماندهی یوکام توی اشتوتگارت، و فرماندهی آفریکام هم که نظارت و فرماندهی عملیات‌های نظامی آمریکا رو توی آفریقا به استثناء مصر رو بر عهده داره و از اونجا برنامه‌ریزی و فرماندهی میشه. توی سال 2020 ترامپ که رئیس جمهور آمریکا بوده دستور میده که 12,000 نفر از نظامیان باید از آلمان خارج بشن. دلیل ترامپ هم این بود که آلمان تعهدات مالی خودش رو نسبت به ناتو انجام نمیده و سالانه 2% از تولید ناخالص ملی آلمان رو که قرار بود پیش از اون خرج مسائل دفاعی و نظامی ناتو میشد رو به اونها پرداخت نمیکنه. طرحی که برای خروج 12,000 نظامی آمریکایی از آلمان
برنامه ریزی شده بود توسط سنا و مجلس نمایندگانشون رأی کافی رو نیاورد و در نهایت اجرایی نشد. حتی زمانی که توی سال 2021 بایدن رئیس جمهور آمریکا شد، نه تنها برخلاف این موضع گیری رو انجام داد، بلکه 500 نفر هم به نظامیان آمریکایی توی آلمان اضافه کرد. همون موقع که ترامپ این موضوع رو مطرح میکنه، یه موضوعی که برام خیلی جالب بود این بود که یکی از نظامیان و فرماندهان سابق ارتش آمریکا توی اروپا یه مقاله رو می‌نویسه و میگه که ما اگر این کار رو بکنیم داریم یه هدیه رو به روسیه و کرملین میدیم و دستی دستی داریم اروپا رو در واقع وارد یک جنگ نظامی میکنیم. این مقاله دقیقاً 2 سال قبل از جنگ روسیه و اوکراین نوشته شده بود. توی همین مقاله اشاره میکنه که حضور نظامی ما توی آلمان برای دفاع از آلمان نیست، بلکه برای دفاع از خود آمریکا هست و اگر این کار رو نکنیم داریم به خود آمریکا ضربه میزنیم در واقع و یکی از بزرگترین شریک‌های نظامیمون رو توی اروپا داریم از دست میدیم. از نظر جغرافیایی هم بیشتر پایگاه‌های نظامی آمریکا توی آلمان، توی ایالت‌های هسن، بادن وورتنبرگ، باواریا و توی بالای این لیست هم توی واینلند فالتسی قرار داره. معروف ترین پایگاه هوایی آمریکایی ها توی آلمان هم که رامشتاین هست، در نزدیکی شهر کایزرسلاترن این ایالت قرار داره که این منطقه رو تبدیل کرده به یکی از بزرگترین پایگاه های آمریکایی ها توی کل جهان. توی کایزرسلاترن یه منطقه‌ای کلاً وجود داره که آمریکایی ها اونجا زندگی میکنن. حدود 60,000 نفر از آمریکایی ها، چه نظامی ها و خانواده هاشون به همراه بعضی از غیر نظامی های آمریکایی اون منطقه زندگی میکنن. اونجا کلاً واحد پولی دلار هست، حمل و نقل عمومی به قیمت آمریکا حساب میشه، سوپرمارکتی ها، مدرسه، همه چیز اونجا آمریکایی هست و خیلی از آلمانی هایی که نزدیک این منطقه هستن خوششون میاد که میتونن برن و اونجا یه آمریکای کوچیک رو به قول خودشون ببینن. حضور نظامی آمریکایی ها توی آلمان طبق تخمین هایی که توی سایت هاشون زده میشه حدود سالانه 4 میلیارد دلار به اقتصادشون کمک میکنه و براشون سود به همراه داره. این عدد خیلی کمتر از اون چیزیه که آلمانی ها بابت حضور نظامی آمریکایی‌ها توی خاکشون میپردازن و از یارانشون و زمین‌هایی که در اختیارشون قرار دادن دارن بابتش دولت هزینه پرداخت میکنه. طبق توافقی که بین آمریکایی‌ها و آلمانی‌ها صورت گرفته، پایگاه‌های نظامی آمریکایی‌ها توی آلمان از معافیت در واقع مالیاتی برخوردار هستند و دولت آلمان هم حق هیچ گونه نظارت یا ورود بدون هماهنگی آمریکا یا حتی دسترسی به اون پایگاه‌ها رو بدون هماهنگی با آمریکا نداره و حتی زمانی که میخوان توی اون مناطق پلیس آلمان حضور پیدا بکنن، حتما با یه پلیسی از آمریکا یا یه نظامی آمریکایی باید اونجاها حضور داشته باشن، چون که حق این که خودشون مجری قانون باشن و قانونی رو در قبال نظامی‌های آمریکایی که توی شهر هستن اجرا بکنن رو اون نیروهای آلمانی ندارن. و جالبه بدونید که پلیس آلمان وقتی که میخواد توی مناطقی که نظامی‌ها و خانواده‌های اونها ساکن هستن گشت بزنه، حتما با همراه یکی از نظامی‌ها یا پلیس آمریکا اونجا گشت زنی میکنه، چرا که حق هیچ گونه اجرای قانونی رو توی اون مناطق برای حالا خانواده‌های نظامی‌ها و خود نظامی‌ها نداره. مثلا اگر یه جرمی رو یکی از آمریکایی‌ها اونجا نظامی‌هاشون مرتکب بشن، آلمانی نمیتونه بره دستگیرشون بکنه و هیچ گونه حق اعمال قانونی رو اونجا برای آلمانی‌ها متصور نیستن. حالا که با دلیل حضور نظامی آمریکا توی آلمان از سالهای گذشته تا الان آشنا شدید و کلیاتی رو راجع به این موضوع به دست آوردیم، بریم سراغ این که
نظرسنجی ها توی مجله های معتبر آلمان راجع به این موضوع چی میگن و کلا نظر مردم آلمان راجع به حضور نظامی های آمریکایی توی خاکشون چی است. توی همون سالی که ترامپ اعلام کرد که 12,000 نیروی آمریکایی باید از خاک آلمان خارج بشن، دو تا نظرسنجی خیلی مهم توی آلمان انجام شد که با هم دیگه اعداد و ارقامش رو با هم دیگه بررسی می‌کنیم. یکی از نظرسنجی‌ها مربوط می‌شد به نظرسنجی که مجله یوگا انجام داده بود. بیش از نیمی از افرادی که توی این نظرسنجی شرکت کرده بودند موافق رفتن 12,000 نیروی آمریکایی از آلمان بودن و 25% میگفتن کلا باید از کشور ما آلمانی در واقع آمریکایی ها ارتششون خارج بشن و حضور نظامی دیگه توی آلمان نداشته باشن. 32% هم معتقد بودن که باید بمونن. یه 4%شون از همین 32% هم میگفتن که باید اینها حضور نظامیشون رو توی آمریکا بیشتر بکنن. 21% از شرکت کننده ها هم هیچ نظری توی این نظرسنجی نداشتن. یه نظرسنجی دیگر رو راجع به همین موضوع مجله معتبر اشپیگل آلمان برگزار کرد که نتایجش خیلی متفاوت بود نسبت به چیزی که مجله قبلی برگزار کرده بود و اون رو هم بریم با هم دیگه ببینیم. نظرسنجی رو که مجله اشپیگل برگزار کرد، تقریبا نیمی از افرادی که شرکت کردن توی اون نظرسنجی مخالف رفتن نظامی ها بودن و 36% فقط موافق رفتن نظامی های آمریکا از آلمان بودن و همین موضوع باعث شد که اختلاف نظر زیادی بین افراد مختلف توی آلمان به وجود بیاد که آیا آمریکایی ها باید خاک آلمان رو ترک بکنن یا باید حضور داشته باشن. اما چیزی که همون موقع راجبش نظرسنجی شد و یه نتیجه کاملا مشخص رو داشت این بود که آیا با حضور تسلیحات اتمی و هسته‌ای نظامی آمریکا توی خاک آلمان موافق هستید یا خیر؟ توی این نظرسنجی که توی سال 2019 و 2020 برگزار شد، بیشتر از 84% از مردم مخالف حضور تسلیحات هسته‌ای نظامی آمریکا توی خاک آلمان بودن. همون مجله یوگا هم که همین نظرسنجی رو برگزار کرد و اونجا هم 66% مخالف حضور در واقع تسلیحات هسته‌ای آمریکا توی خاک آلمان بودن. اما بعد از جنگ روسیه و اوکراین همین نظرسنجی رو راجع به تسلیحات هسته‌ای آمریکایی ها که برگزار کردن مجلات، کامل نظر مردم نسبت به حضور و وجود تسلیحات هسته‌ای عوض شده بود توی خاک آلمان، جوری که 12% از مردم معتقد بودند که نه تنها باید باشه، باید اینها توسعه هم پیدا بکنن و پیشرفته تر هم بشن. در گذر از این که بیشتر از نصفی از مردم اصلا موافق حضور تسلیحات هسته‌ای آمریکا توی خاک آلمان بودن. اما مهمترین انتقادی که عموم مردم آلمان نسبت به حضور نظامی آمریکا توی آلمان دارن اینه که میگن ما نه تنها روی فعالیت‌هایی که انجام میدن هیچ نظارتی نداریم، بلکه داریم کمک میکنیم که بعضی از فعالیت‌هایی که آمریکا داره انجام میده و غیر نظامی ها توش کشته میشن ما ازشون حمایت بکنیم و بقیه مردم با ما مثلا رفتار سوئی رو پیدا بکنن. اخبار مختلفی از این که حمله هایی که با پهپاد آمریکا انجام میده توی عراق، یمن، افغانستان و توسط این حمله ها تعداد خیلی زیادی از غیر نظامی ها کشته میشن توی روزنامه ها پخش شده و آلمانی ها بسیار از این موضوع ناراحت هستند. حتی در جریان حمله پهپادی که آمریکایی ها توی یمن انجام دادن، تعدادی از بازمانده ها از دولت آلمان شکایت کردن و شاکی شدن که چرا شما این کار رو اجازه میدین از خاکتون انجام بشه. بیشتر عملیات های هوایی هم از همون پایگاه هوایی قایمشتاین که توی کایزرسلاترن داره
فعالیت میکنه انجام میشه و انتقاد اصلی آلمانی ها و دولت آلمان اینه که ما یه سری تفاهمنامه امضا کردیم که نباید غیر نظامی ها کشته بشن از طریق این، یا برنامه هایی که دارید باید کاملا بشردوستانه باشه و مطابقت داشته باشه با قوانین بین المللی و یه سری فعالیت ها اینجا انجام میشه که ما یه سریاشون رو میفهمیم. یعنی همون مثال کوه یخ که ما یه تیکه بالایش رو میبینیم و نمیدونیم چقدر از این در واقع کارهای خلافی که صورت میگیره داره توی آلمان انجام میشه و کلا عمق فاجعه‌ای که داره اونجا اتفاق میفته رو اطلاعی نداریم که چقدره. اما بریم سراغ نظراتی که مردم توی شبکه‌های اجتماعی به اشتراک گذاشتن و ببینیم که نظرشون راجع به حضور نظامی‌های آمریکایی توی آلمان چی هست. این نظرات توسط یکی از یوتیوبرهای مطرح آلمانی جمع آوری شده و من هیچ دخل و تصرفی توش نداشتم. سعی کردم بدون واسطه برای شما فقط ترجمهشون بکنم و در اختیارتون قرار بدم تا با نظر آلمانی ها راجع به موضوع حضور نظامی ارتش آمریکا توی آلمان خیلی بیواسطه آشنا بشید و بتونید فلسفه ذهنیشون رو درک بکنید. ترتیب نظراتی که براتون میخونم هم به این صورته: اول میرم سراغ نظرات مثبت، سعی میکنم نظرات مثبت رو براتون بخونم. بعد از اینکه نظرات مثبت رو براتون خوندم هم در انتها نظرات منفی که وجود داره رو براتون بازگو میکنم. فقط این رو بهتون بگم چون که این یوتیوبر توی آمریکا هست قطعاً خیلی شاید زاویه نداشته باشه با این موضوع، چیزی که خودش هم بیان میکنه. میگه من چون که قبل از اینکه بیام آمریکا نظرم یه چیز دیگه بود، الان که اومدم آمریکا و دیدم فرهنگشون و اینا نظرم تغییر کرده و نظر خاصی راجع به این موضوع ندارم. بنابراین این نکته رو هم در نظر بگیرید و با این تفاسیر بریم نظر مردم رو بخونیم و ببینیم که چیا گفتن. تاریخی که این نظرسنجی توش انجام شده مربوط میشه به ژوئن 2023 و نظرات توی اون تاریخ در واقع به ایشون گفته شدن و باشون به اشتراک گذاشته شده. آنا نوشته من در شهر باد کریستناخ متولد شدم و بعد کایزرسلاترن زندگی کردم. برای یک متخصص اورولوژی در لاندشتول دقیقاً کنار پایگاه هوایی رایمشتاین کار کردم. ما بیمارهای زیادی از ارتش داشتیم و همه چیز در اون منطقه دو زبانه است. در مکدونالد برای هر دو زبان سفارش گرفته میشه. در کودکی صبحها با صدای تمرین رژه گروه‌های نظامی از خواب بیدار میشدم. جت‌های جنگنده کاملا برای من عادی بود و بعدتر هم هواپیماهای نظامی از افغانستان سربازان مجروح و شهیدها رو قبل از بردنشون به آمریکا به رایمشتاین می آوردن. من یک صلح‌طلب هستم و از دست این هواپیماهای پر از مجروح پوست کلفت شده بودم. 24 ساعته می اومدن بدون هیچ محدودیت پروازی در شب. من الان در سواحل دریای شمال زندگی می کنم اما احساس امنیت بالایی دارم چون میدونم رایمشتاین هست. رایمشتاین برای آمریکایی خیلی مهمه. به عنوان یک شریک ناتو اونها همیشه از ما حمایت میکنن. بنابراین خوشحالم که هنوز چند پایگاه باقی مونده. دامینیک گفته که در 15 دقیقه پایگاه هاشون بزرگ شده. پیامش خیلی طولانی بود که من این قسمت هایش رو میخونم. اون طرف جاده محله های کاملا آمریکایی نشینی وجود داشت که اکثرشون افسران ارتش و خانواده هاشون بودن. اونها حتی ماشین هاشون هم با خودشون از آمریکا آورده بودن. من تأثیری که اونا روی محله میذاشتن رو دوست داشتم. به خصوص توی هالووین میتونستی تشخیص بدی که کدوم خونه ها برای آمریکایی هاست. اونجا کلی غذا و محصولات آمریکایی بود که هیچ جای دیگه پیدا نمی کردی. هر سال توی پایگاه ها فستیوال های آلمانی آمریکایی برگزار می شد که تجربه های باحالی بود. اگر میخواستی به اون فستیوال ها بری باید بازرسی و غربالگری امنیتی می شدی. وقتی که سربازها به انگلیسی ازت میخواستن که همه درهای ماشین رو باز کنی و سگ‌های ارتش هم همه جا رو بو میکشیدن، خودش یه ماجراجویی کامل بود.
البته که اینا یه سری کنترل های رندومی بود، ولی خب جالب بود. من در فستیوال های روستایی کلی دوست آمریکایی پیدا کردم. متاسفانه اونا برای همیشه اینجا اقامت نداشتن و دوستم کوری هم باید برمیگشت آمریکا. همینطور شما میتونستی به واسطه یه آشنا وارد پایگاه ها بشی. مثلا کوری میتونست تحت نظارت خودش 5 نفر دیگر رو ببره داخل پایگاه. اونجا میتونستی از فروشگاه های آمریکایی خرید کنی که همه چیز کاملا از آمریکا وارد شده بود. من حتی یک شیشه بزرگ ایبوپروفن از یه مغازه معمولی خریدم، نه داروخونه. اینجاش یه توضیح بهتون بدم که این چیزی که میگه راجع به دارو خریدن مثل ایران نیست که شما بتونی مثلا راحت هر دارویی رو که میخوای تهیه بکنی بری داروخونه بهت بده. داروخونه ها حتما باید تحت نظارت پزشک و به سختی داروها رو بهتون کلا میدن. اینطور نیست که هر کسی بخواد بره هر دارویی رو بخره. اونجا این کارو که کرده بوده، مثلا طرف خیلی حال کرده بوده، اینقدر راحت رفته و این دارو رو تهیه کرده توی اون مغازه آمریکایی. همچنین اونجا کلی رستوران های زنجیره‌ای آمریکایی هست که معمولاً تو آلمان نیست، مثل تاکو بل، پاپایز، چارلیز چیز استیک و غیره. البته که همشون رو رفتم. اگر به یورو پرداخت کنی بقیهش رو به دلار بهت میدن. یک بار حوالی روز شکرگزاری یک بوقلمون خیلی بزرگ خریدیم که هرگز شبیهش رو توی آلمان ندیده بودم. اما هر چیزی که میخری با یک کارت مالیات از گمرک آلمان مشمول مالیات میشه. مثل اینکه اونجا یه تیکه از آمریکا در آلمانه. ماشین‌های اون منطقه هم همه ماشین‌های آمریکایی و وقتی تو جاده‌ای سریع میتونی حدس بزنی راننده کدوم ماشین آمریکاییه، به خاطر مدل هایی که سوارن و اینجا نیست و همچنین اندازه گواهینامه هاشون. به عنوان نتیجه انگلیسی من به لطف ارتباط زیادم با آمریکایی ها خیلی خوب شد. منتها جنبه های منفی هم داره. منطقه آموزشی نظامیشون فضای خیلی بزرگی رو اشغال کرده و همچنین صدای تمریناشون از فاصله خیلی زیاد و دور هم شنیده میشه. مثلا صدای توپخونه و نارنجک هاشون خیلی بلنده. بسته به جایی که زندگی میکنین پنجره ها تکون میخوره و زمین میلرزه. آمریکایی ها همچنین مجروحانشون رو با هلیکوپترهای بزرگ نظامی شاهین سیاه به بیمارستان منتقل میکنن که یه مقدار ترسناکه، اما شخصا ممنونم از حضورشون. از یه طرف به خاطر اون همه تجهیزات و سلاحشون در صورت جنگ احساس امنیت میکنی، اما از یه طرف دیگه دقیقاً به همین خاطر احساس ناامنی میکنی. پایگاهاشون میتونه یه هدف بزرگ برای دشمن باشه، اما همین که یه تیکه کوچیک از آمریکا رو در آلمان داری و نیازی نیست 10 ساعت تا اونجا توی پرواز بشینی، چیز خیلی خوبیه. اگر که به انگلیسی هم مسلط باشی حتی میتونی اونجا مثلا در کتابخونه کار بکنی. این نظرات رو هم میتونید خودتون پاوز بکنید، ترجمه بکنید که هم آلمانی یا انگلیسیتون قوی بشه و خودتون بخونید. یک نفر دیگه هم گفته که شروع به بازی بیسبال کرده چون که آمریکایی ها در اون منطقه کلوپ بیسبال داشتن. پدرم در یه محله آمریکایی در فرانکفورت متولد شد و بنابراین به عنوان یه آلمانی در سن 6 سالگی به انگلیسی مسلط بود. درست مثل بقیه بچه‌های 6 ساله آمریکایی که توی محله ما بودن. وقتی کوچیک بودم کلی دوست آمریکایی داشتم و خیلی خوش میگذشت. اجازه داشتیم به جشنواره‌های آمریکایی بریم و بستنی‌های خوشمزه بخوریم. در اوایل دهه 80 ارتش نظامی می اومدن توی روستای کوچیک ما و در جنگل ورزش میکردن. خیلی خوش میگذشت و ما هم بینشون بازی میکردیم. از اونجایی که سربازها میدونستن ما منتظرشونیم همیشه برامون یه سری شکلات آمریکایی میبردن. برای همین من از سربازهای آمریکایی فقط خاطرات خوب دارم. اما الان دیگه از اینجا رفتن. یک سری از نظرات هم هستن که خیلی با حضور آمریکایی ها توی آلمان موافق نیستن و میریم سراغشون و میخونیم ببینیم نظر اونها چی است.
من اهل نزدیکی اشتوتگارت هستم. چند تا پادگان اونجا هست. یکیشون دقیقاً کنار دانشگاه هم بود. میتونستی تجهیزاتشون رو ببینی ولی همه چیز فوق سری بود. فرماندهی آفریقایی اونجا بود که تمام عملیات نظامی در قاره آفریقا رو نظارت داشت. خیلی عجیبه، نمیتونم تصور کنم که برعکسش تو کشورهای دیگه اتفاق بیفته که یه سری پایگاه‌های بزرگ خارجی به خواست خودشون ساخته بشن که برای هر عملیاتی اهمیت بالایی دارن. فکر نمی‌کنم چیز خوبی باشه. گهگاهی با یه سری از این افراد برخورد می‌کنی که خیلی خوب و راحتن، شبیه تیپیکال آمریکایی‌ها، اما به عنوان یه آلمانی به خاطر سوابق تاریخی بیشتر نگاه انتقادی به ارتش و عملیاتشون داری. مطمئناً میشه بهتر نگاه کرد، اما ارتش آمریکا به طور کلی یه وضعیت و موقعیت اجتماعی متفاوتی نسبت به باقی ایالت‌ها داره. ارتش آلمان بیشتر شبیه شوخی اینجا. من در منطقه آموزشی گرافنووها بودم که متعلق به ارتش نظامی آمریکا بود. من همچنین پایگاه هوایی قایمشتاین رو میشناختم. من هیچ مشکلی با همکاری و استقرار بین‌المللی ندارم. با توجه به تحولات کنونی قطعاً عضویت در یک اتحاد فعال که در بدترین حالت یه وزنه تعادل ایجاد میکنه هیچ ایرادی نداره. برای مثال اوکراین مثال خوبی برای این حقیقتی که یه سری دولت مردان وقتی به تجهیزات و نیرو مسلح هستن، وقتی مسائل سیاسی پیش میاد لزوما زیاد به مذاکره علاقه‌مند نیستن و متاسفانه دولت‌های زیادی هستن که تمایل به استفاده از تجهیزاتشون دارن. خب همونجور که میبینید خیلی از نظرات تحت تاثیر جنگ اوکراین و روسیه هست. نمیدونم یعنی واقعا تصمیم روسیه در قبال حمله به اوکراین درست بود؟ داشتم از نزدیکی گرانفور و فیلسک رد میشدم که یهو انگار وارد یه دنیای جدیدی شدم. ماشین‌ها، تابلوهای مغازه‌ها، تابلوهای راهنما و ورود ممنوع همه آمریکایی بودن و جاده‌هایی که اجازه رانندگی نداشتی چون حوزه ارتش بود. اینا همه مزایا و معایب خودش رو داره و بله در اصل خوبه. به خصوص در زمان جنگ اوکراین احساس امنیتی بیشتری کردم. آمریکا بیش از 10,000 سرباز آماده باش در محدوده داره. یه سرباز آلمانی هم گفته که من فکر میکنم همکاری بین نیروهای مسلح ما مهمه و باعث امنیت خاطر بیشتر میشه، به خصوص با وضعیت فعلی پوتین. اگه سگ‌های نگهبان ما غرش نمی‌کردن، میتونم تصور کنم که ما هم به وضعیت اوکراین دچار می‌شدیم، با پایان سریعتر و وحشتناکتر. من از این اجتماع برای حس امنیتم قدردانی می‌کنم. یه پیام دیگه هم گفته من از حضورشون آگاهم و اصلاً اذیتم نمی‌کنه. برعکس، اونا به خاطر ناتو و محافظت از ما اینجا هستن. از سال 2014 و شروع جنگ در اوکراین، به ویژه از شروع تهاجم تمام عیار روسیه در سال گذشته، من خیلی خوشحالم که ما تنها نیستیم. تنها چیزی که آزارم میده استفاده از پایگاه‌های هوایی در آلمان برای قتل‌های هدفمند به کمک پهپاده. کشتن کسی که فعالانه درگیر مسائل جنگی نیست عملاً قتله. ممکنه اون آدم یه تروریست باشه یا نباشه. یک کشور دموکراتیک باید به مردم حق مسلم دفاع از خود بده. این که حق انتخابی نباشه و فقط بکشیشون کار درستی نیست. من از وجود ارتش آمریکا در آلمان آگاهم، اما در نزدیکیشون زندگی نکردم. وجودشون منو آزار نمیده. آمریکا متحد نظامی ماست و این برای حفظ امنیت ما در برابر روسیه مفیده. من هم موافقم هم مخالف. از یه طرف ارتش آمریکا کلی کارآفرینی کرده، از طرف دیگه پهپادهای جنگی در شرق از سمت قایمشتاین کنترل می شدن. در زمان جنگ اوکراین فکر نمی کنم چیز بدی باشه که در کشورت نیروهای ناتو داشته باشی که میتونن در مواقع لزوم خیلی سریع مداخله کنن. به طور کلی پایگاه‌ها بیشتر برای خود آلمان سود دارن. تبادل فرهنگی، رشد اقتصادی و قطعاً امنیت. اما این واقعیتی که خود ایالات متحده دارای چنان مشکلات سیاسی داخلی هست که الان میشه، اون رو به عنوان یک خطر تلقی کرد و از اون برای امپریالیسم
خودسرانه استفاده کرد. به عنوان کسی که در کشورهای زیادی زندگی کرده، من حضور آمریکایی‌ها رو بیشتر مثبت می‌بینم. اما اینکه این پایگاه‌ها چیکار می‌کنن و چه جناحی دارن، بیشتر و بیشتر از لحاظ اخلاقی از نظرم مشکل داره. اما نمیتونم هیچ جایگزینی رو بدون بدتر شدن روابط بین دو ایالت مطرح کنم. اینکه همشون در جنوب آلمان هستن احتمالاً یه تصویر خاصی از آلمان رو در ذهن آمریکایی‌ها شکل داده. به عنوان یه آلمانی شمالی این موضوع همیشه نگران کننده است. این واقعیت که عادات بد استعمارگری آمریکا از طریق قایمشتان اجرا میشه چیز بدیه. خوبیش اینه که سبک راکن رول رو به آلمان آوردن. منظورشون از سبک راکن رول یک رپ که آمریکایی‌ها وارد آلمان کردن و پول بعد از جنگ جهانی دوم. موضوع پایگاه‌های نظامی منو آزار نمیده. باعث ناراحتیه که بعد از 11 سپتامبر نمیتونی بری ازشون بازدید کنی. علاوه بر استفاده نظامی میتونن مراکز فرهنگی خوبی باشن. معمولاً کنسرت‌های خیلی خوبی در اونجا برگزار میشه و برندهای آمریکایی هم شعبه دارن. جنبه منفی اینه که خیلی رقت انگیزه که ما به این تجهیزات نیاز داریم. انگار از سلاح‌های خودمون خیلی خوب استفاده نمی‌کنیم. مخصوصاً تو این دور و زمونه خودمون باید از پس خودمون بر بیاییم. من یه مقدار در مورد همه این موضوعات مشکوکم، مخصوصاً به خاطر کل تسلیحات و فرهنگ نظامی عجیب آمریکا. اما خب به هر حال یک فرهنگ دیگه است. در طی جنگ سرد همیشه دو دیدگاه در مورد سربازان و سلاح‌های آمریکایی مستقر در آلمان وجود داشت. یا آلمان رو به یک هدف تبدیل می‌کرد یا امترش می‌کرد. امروزه دیگه هیچ دلیل تکنیکی برای استقرار این نیروها نمی‌بینم. تنها دلیلی که میتونم ازش حمایت کنم اینه که بتونه دوباره آلمان و آمریکا رو به هم نزدیکتر کنه. مخصوصاً وقتی که صحبت از ایستادن متحد در برابر متجاوزانی مثل روسیه میشه. دوستی بین آلمان و آمریکا چیزی که به نظر من رسیدن بهش ارزشمنده و اگر استقرار سربازان آمریکایی میتونه به این امر کمک کنه میتونم بپذیرمش. با این وجود کل ماجرا خیلی درست به نظر نمیاد. هرچی نباشه یه سری سرباز خارجی تو خاک ما موندن. من نظرم اینه ارتش آمریکا باید از آلمان خارج بشه. این موضوع از زمان اتحاد مجدد داره اذیتم میکنه. پایگاه‌های نظامی موضوع تکراری بین من و دوستانمه. هیچ کس اطراف من اونا رو نمیخواد. صادقانه گاهی مثل یه اشغال سبک به نظر میاد. بسیاری از کشورها به درجات مختلف تحت تاثیر آمریکا هستند. اما ما جزو معدود کشورهایی هستیم که حتی در موردش حرفی برای گفتن نداریم. تقریباً 80 سال از پایان جنگ میگذره و حتی شوروی هم 55 سال پیش نیروهاش رو خارج کرد. دیگه وقتشه بگیم آمی دیگه برو خونت. شاید جالب باشه که بدونید آلمانی ها به آمریکایی ها توی زبان محاوره‌ایشون میگن آمی و اینجا منظورش از این که میگه آمی برو خونت اینه که آمریکایی های نظامی از کشور آلمان خارج بشن. به نظرم ذخیره تسلیحات هسته‌ای آمریکا در آلمان برای ما خطره. اگر روسیه بخواد بیشتر از این پیش بره و به ناتو حمله کنه ما هدف حمله خواهیم بود. خب خیلی ممنونم که منو تا اینجا همراهی کردید. اگر علاقه‌مند هستید به موضوعات مرتبط با آلمان، مهاجرت به آلمان و زبان آلمانی پیشنهاد میکنم حتما این کانال رو سابسکرایب بکنید و این ویدیو رو لایک بکنید. توی ادامه هم براتون یه سری از نظرات رو قرار دادم. هر کدومش رو دوست داشتید ترجمه بکنید، پاوز بکنید و شروع به مطالعهشون بکنید. امیدوارم از دیدن این ویدیو لذت برده باشید. چوس!